سلام دوستای عزیز، به کانال ویدا کوک خوش اومدین. امروز میخوام یه غذای تند و تیز خوشمزه جنوبی به اسم دو پیازه میگو براتون درست کنم. پس همراه من بیاید داخل آشپزخونه تا ببینید که این غذا چطور درست میشه. مواد لازم برای 2 نفر: میگوی پاک شده ریز 400 گرم، یه دونه پیاز بزرگ خلالی خرد شده، 2 تا سیب زمینی متوسط نگینی خرد شده، 2 حبه سیر بزرگ و 1 قاشق غذاخوری رب، 1 قاشق چایخوری زردچوبه و نمک و فلفل. من نیم ساعت سیب زمینی ها رو داخل آب سرد خیس کرده بودم. اونا رو آبکش کردم، میریزمشون داخل یه قابلمه کوچیک، بهش مقداری آب اضافه میکنم تا سطح سیب زمینی ها کاملا با آب پوشیده بشه، یه کوچولو نمک و به مدت 5 الی 8 دقیقه میذارم تا سیب زمینی ها کاملا بپزه. بعد از اینم که پخت آبکشش میکنم و میذارم کنار تا خنک شه. حالا داخل تابم 1 قاشق غذاخوری روغن زیتون داغ میکنم و پیازها رو بهش اضافه میکنم. بعد از گذشت 2-3 دقیقه پیازها که یکم سبک شدن، سیر رو اضافه میکنم. سیرم حدوداً 1-2 دقیقه که بگذره عطرش بلند میشه. یه قاشق غذاخوری کره میندازم داخل تابه و بعد زردچوبه رو اضافه میکنم. زردچوبه وقتی که داخل کره سرخ بشه و تفت بخوره واقعا طعمش و رنگش متفاوت میشه. حالا نوبت اضافه کردن رب و فلفله. شما میتونید میزان زردچوبه‌تون رو بیشتر کنید و رب نزنید، این دیگه سلیقه‌ایه. میگوها رو هم که از قبل پاک کرده بودم و اون رگ داخل شکمش رو هم در آوردم، اضافه میکنم به بقیه مواد. میگوی منم 2 رنگه ارگانیکه و فکر نکنید که پاک نشده است. حالا سیب زمینی ها رو اضافه میکنم. چون مدت زمان پخت میگو خیلی کمه و زود میپزه، دقت هم بکنید که زیاد میگو رو نپزید به خاطر اینکه گوشتش مقداری سفت میشه. حالا نمک رو اضافه میکنم و چون این غذا جنوبی و جنوبی های عزیز ما هم غذاهاشون معمولا تنده، شما میتونید هر مدل فلفل تندی که دوست دارید رو اضافه بکنید. من همینجا از فلفل قرمز چیلی استفاده کردم. بعد از گذشت 5 دقیقه غذای شما آماده است. شما میتونید اون رو به صورت ساندویچی و یا در کنار نون سرو بکنید. در ضمن یادتون نره که یه کوچولو هم آب لیمو روش بچکنید که خیلی خوشمزه میشه. امیدوارم که از ویدیو امروز هم خوشتون اومده باشه. حتما این غذای خوشمزه رو درست کنید و نتیجهش رو با من در قسمت کامنت به اشتراک بذارید. خوشحال میشم که این ویدیو رو لایک کنید، با دیگران به اشتراک بذارید و اگر هنوز تا به این لحظه سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید و عضو کانال بشید.